درود رفقا، حالتون چطوره؟ ما برگشتیم با یک برنامه دیگه. کجاییم؟ روزتون بخیر. اومدیم همون قولی که داده بودیم تو برنامه‌های قبل، فروشگاه‌های زنجیره‌ای و ارزون قیمت ترکیه رو بهتون معرفی. این فروشگاهی که اومدیم اسمش A101 یا به زبان ترکی A101 هستش که فروشگاه دولتی هست. 3 تا فروشگاه، بیم همونطور که لوگوشو می‌بینید، شوک و A101. اینا فروشگاهایی که وابسته به دولت هست. یعنی چی؟ یعنی قیمتاش خیلی مناسب‌تر از جاهای دیگه هستش، دولتی هست عملا. یک سری فروشگاه‌های دیگه خبر صدای چی بود؟ یک سری فروشگاه‌های دیگه مثل میگروس، چاداش، ازدیلک اینها هستش که قیمتش بالاتر هست، قیمت اجناسش. چرا؟ به دلیل اینکه خصوصی و نیمه خصوصی است. یعنی با توجه به این ما میریم توی این فروشگاه‌ها. این یکی از ارزان‌ترین فروشگاه‌هایی هست که وابسته به دولت هستش و مشروب توش فروخته نمیشه، چون اینجا میخوان مثل ایران حکومت اسلامی درست کنن عملا. این صدایی هم که دارید گوش میکنید، صدای گوش خراش، خیلی استعداد عجیبی دارن تو تولید صدا خیلی زیاده، مخصوصا تو شهر ما. و شهر ما اسکیشهیر چون پایگاه نظامی هستش، دائم از این جتا از بالا سرمون رد میشه. ما عادت داریم به این صدا. پس در نظر بگیرید که این قیمت هایی که الان میبینیم با سحر و بهتون نشون میدیم، قیمت های کف و پایه است که وابسته به دولت هست. مشروب هم توی این 3 تا فروشگاهی که گفتم فروخته نمیشه. سیگار هم توی بیم فروخته نمیشه، توی شوک A101 فروخته میشه، اون هم بعضی از نوعاش، چون وابسته به دولت هست و دولتی که هست یه مقدار مثل جمهوری اسلامی. و یه چیز دیگه که هست، تفاوتی که با ایران داره، سوپرمارکت ها اینجا خیلی ازشون به نظر من کمتر خرید میشه، به خاطر اینکه این فروشگاه هستن. سوپرمارکت ها قیمتشون بالاتره و مردم ترجیح میدن تایمایی که اینا بستن برن سوپرمارکت خرید. الان میدیم بهتون نشون میدیم. ببینید روی در این فروشگاه ها همیشه یه عکسایی زده که قیمت ها از بیرون پیدان و باعث جذب مشتری میشن. به نظر من کار خیلی باحالیه و تفاوت رو میتونین از همین پشتم ببینین. بعضی اجناس رو بعداً براتون سفارش میدین میارن، مثل اون تلویزیون و چیزایی که بزرگن. یه سری چیزای کوچولو هم دیگه توی خود فروشگاه هستش. بریم که بهتون نشون بدیم. اومدیم. بله، از اینجا شروع میکنیم، از بخش میوه های خوشمزه. قیمتاشون هم نشون بدید. دو تا البته متاسفانه 64 و 75 اینا قیمت هاست. 21 لیر، 23 و نیم، 17 و نیم. مثلا هویجو یک بسته شو زده 17 و نیم لیر، یعنی یه بسته این شکلی کلا 2 تا دونه توشه، 3 تا دونه توشه، یعنی مثلا 17 و نیم میشه چند؟ 35,000 تومان. کاهو دونه ای زده. سیر مثلا بسته ای زده 64 لیر، 150,000 تومان. ولی داستان اینه که این فروشگاه میوه و سبزیجات نیست A101 کنه، برای همین کیفیتش. چیزی که اکثر وقت منو ناراحت میکنه اینه که اگه نگاه کنید نسبت به میگروس و مثلا چاداش و فروشگاه مرکزی خصوصی، همیشه اکثرا سبزی میواش پلاسیده است. این هم که روغن آفتابگردون مدل‌های مختلف داره. الان یه مدلشه و 5 لیتر هر کدومش قیمتش زده 329 لیر، تقریبا 650,000 تومان. دستمال توالت، چه ایندیریم دستمال توالت. ایندیریم یعنی همون تخفیف که میخوره. دستمال آشپزخونه است البته. اتیکتا که این شکلی میشه تخفیف میخوره. الان اینجا یه بسته کاملش قیمتش بوده 190 لیر، شده 95 لیر. دستمال حوله‌ای آشپزخونه از بزرگا. این هم دستمال مرطوبه، دراز بازه و اینا هم ایندیریم خورده. بعد فروشگاه ها اینجوری هم که نگاه کنید یه دفعه یه سری اجناس کلا ایندیریم میخوره، مثل لوازم بهداشتی، دستمال. الان خانواده یه دستمال ایندیریم خورده. در ادامه فروشگاه اینجا گوجه ها هست که تموم شده. کیلوی 39 لیر گوجه فرنگی. اینا بسته ای هست که قیمتش گرون تره، 49 و نیم، 40 لیر. اینا تقریبا میشه بسته 80,000 تومان. اینجا مثلا از این گوجه کوچولوها داره، چری دوماتس بهش میگن، یعنی که بسته 55 لیره، یعنی 120,000 تومان.
خیار گذاشته 29. البته بچه‌ها این قیمت‌های اینجا هستا. توی بازار یه سری بازار هست، بازارهای هفتگی که قیمت‌ها تو اون بازارهای هفتگی ارزان‌تره و میوه و سبزی‌ها تازه‌تره. کلاً توی این دقیقاً. فروشگاهی که گفتم کسی نمیاد میوه سبزی بخره، ولی خب داره، همه چی داره. آره بیشتر برای کسایی که راهشون دوره یا سر کارم به بازار نمیرسن میان اینجا خرید کنن، ولی بازار خیلی تازه است و قیمتاش مناسب تره. اینم که فلفل دلمه‌ای 32.5 لیر. 32 دیگه قیمت ها رو میبینید دیگه، من احتیاج نیست بگم. فلفل های خوشمزه شیرین، 35. بادمجان، کدو، بادمجون 39، کدو 43. اینا رو همه رو باید تقریبا ضرب در 2 کنیم. اینم که سیب سیبای 49، موز 104 میشه خیلی. تقریبا 220,000 تومان کیلویی و گلابی هم 59 که میشه تقریبا 120,000 تومان. اگه دوست داشتید بازار هم میره برای میوه، اینجا برای میوه نیست. آره. اما اقسام نون ها هستش. خب من از اینجا شروع کنم. نون تامبوردا همون نون کپکلیه یا همون نون جویی که ما میگیم، ولی خب با غلات بهتره. نون رژیمیه. اینم نونای معمولی، همچون قیمتش بیشتره. آره. نون توست معمولی، آرد سفید، آرد جو، نونای لواش آماده که میذارید توی لواش مایتابه قیمتاش هم هست. بسته 34 لیر، بسته 47 لیر، بسته 26 لیر. این نونی که سحر گفت 47 و نیم لیر. نون آرد سفید توست 40 لیر. اینا رو میگم تقریبا ضرب در 2 دیگه کنیم. از نونای رژیمیه و این نونم یه مدل دیگه اکشی مایالی زده، نون خمیر ترشه که تقریبا رژیمیه، 53 لیر یه دونشه، یعنی 120,000 تومان. این نونم خیلی خوشمزه است. چند مدل مختلف داره، البته حتی خالیه، بعضی وقتا بینش ارده است و خیلی خوش. از اینجا میایم به اینجا که میرسیم، این نون ترکیه نشون بده. نونای معمولیشونه دیگه. نگاه کنید این نوناییه که خود خیلی توی ترکیه طرف داره، خودشون با غذا میخورن. آره. از اینا دونه‌ای میخورن که دونه‌ای 12.5 داره، یعنی قیمت کف نونشون اینه. دونه‌ای 25,000 تومان. این دیگه ارزون ترین نونه. اکثرا این بالا پیداسی الان جاش خالیه. خب خیلی خوش آمدید مجددا. ببین انواع اقسام چای‌ها هست. من سریع میگم رد میشم که خیلی طولانی نشه. ببین اینا که گفتم اتیکتش متفاوته، قیمتاش عوض میشه. مثلا 34.90 بوده، همون 35 که شده 22.5. یه بسته چای لیپتون سبز. چای میوه‌ای مختلف داره، چای میوه‌ای مختلف داره. اینا گرونتره 64.5. چایای لیپتون داره. این چایای لیپتون بزرگی که توی قوری دم میکنه اینا مثلا ارزون تره. 48 تاییشو چقدر خوبه قیمت، 48 تاییشو زده 38.5 مفته مثلا این. یا چای فیلیز داره. این چای فیلیز چای عطریه، 232 لیر، 450,000 تومان. باز تخفیف خورده اونجا زده، اونایی که تخفیفه. چای ریزم چای عطری حساب میشه، 120 لیریش هست. لیپتون داریم اینجا 237 لیر. بعد بیایم این برتر، اینا خوراکی های دیگه هستی، شکلات و مخلات و مثلا میخوای بری یه جا کادویی چیزی ببری، از این داستان هم داره. این قسمت رو که من خیلی بهش علاقه دارم و همینطور سحر قسمت کافی ها هستش. ببین فیلتر قهوه آماده داره این شکلی. قهوه ترک داریم، مثلا بسته قهوه ترک 62 لیره، یعنی 120,000 تومان. قهوه دنیاسی. این مثلا قهوه فیلتر قهوه است که باید بذاری دم بکشه تو لیوانای مخصوصش، 192 لیتر، تقریبا 400,000 تومان. مارک جاکوبسشه. از این کافه های دو دریک و اینا هم هست. بچه‌ها اینجا مثل همه جای دنیا وقتی میای توی فروشگاهی، مارکی که مربوط به خود فروشگاه هست همیشه ارزون تره. مثلا این مارک کاپکس برای خود آ101 که کافه ها چقدر دونه 5 لیره، دونه 10,000 تومان، چون مخصوص خودشه. ولی مثلا مارک نسکافه رو اگه نگاه کنی که دو دریکش هست، دونه 7.5، دونه 15,000 تومان. سه دریکش هم همینطور. همیشه مارکای خود فروشگاهی که کافکس الان اونجا برای آ101 که الان اومدیم داخلش ارزون تره. بیایم جلوتر سریعتر بهتون نشون بدم. این قسمت حلواهاش هست، حلواهای همون حلوا شکریه که عقاب و اینا میخوریم. اینا دوباره تخفیفاشه. قیمت حلوا رو اینجا زده. بسته 500 گرمیش 54.5 لیر. این بسته 500 گرمیش 122.5 شده 99.5. چرا؟ چون مارکاش با هم فرق داره. مارک ترکو مارک بهتریه. تفاوت برند وجود داره، تفاوت قیمت وجود داره، ولی دیگه کفش 55. زیتون هست. زیتون هر شیشش 79.5 لیر، 105 لیرش هم هست، یعنی 200,000 تومان، 150,000 تومان. بزرگترش هست.
آقای اومد گفت برای چی داری فیلم میگیری؟ گفتم برای اینکه. گفت یعنی جزء این فروشگاه هست پرسونل؟ گفتم نه. گفت چرا میگیرید؟ گفتم میخوایم قیمتا جالبه برای بقیه. گفت خب اوکی بگیرید. خیلی قانعش کردم سریع. خودش تعجب کرد چرا اینا فروش مثلا شکلات‌های ترکو، شکلات صبحونه بزرگه، 900 گرم 255 500,000 تومان. مارک نوتلاش هم هست، این فروشگاه نداره. شوکو کرم هست، قیمتاش مختلف معلومه. اینام که اردو و شیر و این داستاناست. بیا شیر رو بگیر. من گذری بگیرم اونا رو که میفینم. دیگه هیچی. شیر رو بگیریم. ببین شیر رو که بیایم روش، مثلا شیر پینار داره 1 لیترش 50 لیره. بعد شیر ارزونتر بیرشاف برای خود آ101 که دوباره 26 و نیم. میبینی برای خودش ارزونتر. کلا تمام این مارکام توی این فروشگاه ارزونتر. آقا مثلا بری سوپرمارکت بخرین دونه 60 120,000 تومان، ولی دیگه کف قیمته که زده بدون چربیش یا 26 و نیم. چربترش خب یه ذره گرونتر. اینا هم بیرشاه. میبینی ارزونتر. این 31 لیره مخصوص خود اینجاست. تخم مرغ شونه 30 تایی گذاشته. میگم اینا قیمتای کفه. تخم مرغ شونه 30 تایی گذاشته 176 لیر. ضرب در دوش کنید تقریبا 150,000 تومان 30 تاییشه. نصفش میشه اون یکی. این بر مواد شوینده است که دیگه حالا همونطور میبینید تک تک قیمتاشو نمیگم. بیا با من. بیا مواد شوینده هم که دیدیم. روغن هم که اون اول نشون دادم. اینا مارکای دیگه روغنه. مثلا اینا 5 لیتریه، اون تخفیف خورده بود دیگه. اینا گرونتره 339 لیره، یعنی 700,000 تومان تقریبا. این یکی مثلا دوباره اتیکت خورده از 199 شده 152 لیتریه. چیپس و اینا هم هست. این چیپس مارک رافلز هست که 52 و نیم یه دونش، یعنی 120,000 تومان. اینا تخفیف خورده. چیپس هم رو هولوش 30 40 50 60 همینطور قیمتاش متنوع هست. بیا اینجا هم که مواد اسپری و تمیزی و این داستاناست و تک تک قیمتاشو نمیگیریم. بله میرسیم به قسمتی که توی ایران فکر کنم طرفدارای نودل زیاده و قیمتاش خیلی پیشرفت کرده. یه زمانی اینا 1.5 لیر بود ولی الان هی گرونتر بسته نودل 75 لیر 15 لیر. همون نودلای مختلف آماده که تون ماهی اینم چورباست، همون سوپ‌های فوری خودمونه. آره، که ولی با بد قاطی مزه می‌کنه. نیستن. دونه 20 لیر 30 لیر. من مزهش دوست دارم. تون ماهی هم که مثلا این مدل تون ماهی هست 3 تا کی داره 3 تاش 75 گرمیش 235 بوده شده 209. تکی هم داره. اینجا واسه گرونتر تکیش 105 لیره. قیمتش متنوعه. تو این تون ماهی خود آ101 که میگم ارزون‌تره 89 و نیم. و این تون ماهی هم با آب و روغنه. آره. یعنی یه مدل آب مثلا داره، یه مدل روغن داره داره. که با روغن زیتون و فلان باشه خیلی کمتر داره. اینم که هم با اقسام ادویه‌ها هست. از قیمت اینا سری میگذریم که طولانی نشه بلاگ. مثلا بسته‌ای 40 لیر 25 لیر سماق، نعنا، ادویه کاری اینا هستش. بله اینم که دوباره دیگه تون ماهی. دوباره تونه. من چیدمان آ101 رو خیلی نمیفهمم ولی اینم سسای پستو، سسای فلفل جدیدن داره از این چیزا میاره ها. رفقا فروشگاه دیگه خیلی گرون‌تره. مثلا 100,000 تومان. آره. اینجا تون ماهی مثلا اینجا دوباره 2 تاییه، 2 تا 150 گرمیه شده 90 لیر، یعنی 180,000 تومان. بعد چیزی که جدیدن اتفاق افتاده اینه که تو فروشگاه دولتی هم داره چیزای سالم میاره. یعنی قبلا کینوا چیا نبود، دانه چیا بود سختی که از این پیدا گرفتم میشد. سری پیش. آره الان چیزای رژیمی هم داره سلامت بهش اضافه میشه. اینم که خانواده روبوسوس خانواده روغنا نشون بدم 139 و 77 و نیم و روب بزرگ 136 و اینا قیمت هاست. حالا باز برام بنویسید که بیشتر دوست دارید از چی قیمت داشته باشیم براتون توضیح بدیم. روغن زیتون 5 لیترش 849 تقریبا 1,800,000 تومان. اینا کوچیک‌ترشه 235. و هیچ ملتی به اندازه ترک‌ها به نظر من شکر مصرف نمی‌کنه. مصرف شکر رو خیلی اینا کوب شکره بچه‌ها. اینم شکره ولی شبیه قنده. آره مثل قند ایران صفر نیستش. دقیقاً نرمه تو دهن آب میشه. خیلی بده. کلا ما که نمیخوریم، استیوا میخوریم. این دوباره قسمت تخمه و آجیلشه. این قسمتش من دوست دارم. آره من این تیکه رو خیلی دوست دارم. بعد میگفتم بگیره نگاه کنیم برگه. بعد یه چیز اینجا داره اینه. ببین من
با اینکه الان رژیمم تنها چیزی که هنوز دوست دارم دلم میخواد اینه، چون این خیلی خوشمزه است. توش گردو و شهد و ایناست، مثلا خیلی معروفه اینجا و خیلی طرفدار داره. اینم شبیه خب سر اینا رو ریخت داره جمع میکنه، دسته باید ریخت. یه دونه از توش برداشتم بود. ادامهشو من بگم سری براتون. این انجیر بسته 110 لیتر 250 گرمه، گردو 150 گرمش 100 لیتر 200,000 تومان تقریبا. آجیلای مختلط و مخلوط هم داره. تخمه آفتابگردون 400 گرمش 70 لیتر 140,000 تومان تقریبا. این شکلی اینا رو هم که دیدیم و فندق و بادام و اینا هم هست. این هم قسمت کیک و ایناست. این کرم شانتی رو بگیریم براشون توضیح بدیم. بچه این تقریبا خامه قنادیشونه ولی اصلا مزه خوبی نداره واقعا و این اصلا چیزی به نام خامه ایران ندارن. یعنی توی معروف ترین شیرینی فروشیشون خامه خوبی وجود نداره. در کل شیرینی هاشون خوشمزه نیست مثل ایران و بیشتر از گلوتن استفاده میکنن. اون مایه‌ای که شکر داره از خود شکر کم استفاده میکنن. کلا ضرردار خوب نیست. این نمکایی که ما همیشه استفاده میکنیم سالمتر و از اینا بگذریم. پودینگ و این داستانا. این پشت چه خبره؟ آبم که میدونید اینجا آب شیر رو ما نمیتونیم بخوریم. آب رو تهیه میکنیم از ماشینایی که میان دم در خونه، صدا میده، میریم میخریم. یه سری هم دستگاه تصفیه آب میذارن. ما دستگاه تصفیه آب گذاشتیم مثلا. اینا هم که ندارن آب اینجا فروخته میشه دیگه. 5 لیتریش 23 لیتر. مارکاش متفاوته. یه مارک دیگه 5 لیتریش 38 لیتر. بعد یه چیز دیگه هم براتون توضیح بدم. متاسفانه عین ایران شده. یعنی شعبه به شعبه، مارک با مارک، یه مارک تو دو تا شعبه قیمتا متفاوته. همه چی قیمتا متفاوت شده و این خیلی بده. بریم سمت نوشیدنی ها. اینم نوشیدنی همونه که اینا به همون آب گاز داره که میبینید ساده سودا بهش میگن. این ساده هاشه، اینم طعم دارشه، این مزه دارشه که میوه‌یاشه. انواع میوه‌ایش هست. چنده الان؟ 55 لیره مثلا. نه ببخشید این بزرگ، چون بزرگ کامله 135 لیره. بله 20 تا توشه 135. اینم که نوشابه ها چیزای پرضرره. پپسی و کلا قیمتشو بگو. سعی کنید خیلی اینجا توقف نداشته باشید. اینم که پپسی 1.5 لیتری 42.75. آره یه تایمی پپسی یه جوری شده بود که انقدر گازش زیاد شده بود همه اعتراض کردن و تغییر داد نور زدن شد چون گازش خیلی زیاد بود. ولی در ترکیه کلا طرفدارش بیشتر از پپسی. کلا بیشتره. اینجا کوکاکولا 1 لیتر و 75 وزنش، قیمتش 55 لیتر. 2 لیتریش هم 2.5 لیتریش هم داره رفقا که 69.5 لیتر 150,000 تومانه. فانتا از چیز گرونتره کلا. فانتا هم 2 لیتریش باز 2.5 لیتریش 70,000 تومان، 70 لیتر 150,000 تومانه. این مارک اسپرایت نیست، مثل اون زده. آره اسپرایت شبیه این خود اسپرایته که 1 لیترش 40. این هم که دیگه آب میره از اینجا بگذاریم سریع. آها یه سری وسایلم وسایل بگیر. خونم آره. داره. اینجا جزو شعبه‌های بزرگه. اینا مثلا همون چیزایی بود که بهتون گفتم دم در بیرون زده بودن رو چیز در. نگاه کنید یه سری چیزای کوچولوئه که اینا هم حتی قیمت‌های خیلی مناسب توشون پیدا میشه. چه گوگلیه؟ چرا خواب اینجور چیزا داره دیگه. از شیلنگ آبیاری تابستون که میشه یه سری چیزای بیشتری هم میارن. آره اینا رو همه رو داره. لیوان مختلف و اینا میارن. یه سری چیزای بزرگش این مارک کیوی خیلی معروفه اینجا توی ترکیه. خیلی مارک خوبی نیستش. از این دور بقیه سر 4,900 قیمتش هم بهتره. این قیمتش خیلی ارزون تره. جاهای دیگه بخواید بگیرید گرون تره. میگم اینجا قیمتو مناسب تره. چیزای بزرگ مثلا میشه 10 میلیون بپولید. این برام تلویزیونم آورده. چه این وسایل بزرگشه. اینه بگیریم تلویزیونه دیگه. اینجا وسایل بزرگه. اینم دوباره تلویزیون. مثلا اینجا اومده تخفیف زده، تخفیف خوب زده. تلویزیون 50 اینچ رو گذاشته 21,000 لیره، 22.99، یعنی تقریبا 42 میلیون. ولی خب مارک خیلی خوبی نیست. یعنی مارک خوبتر بخواید بگیرید قطعا قیمتش گرونتر میشه. مثلا اینجا فیلیپس داره. باز فیلیپس بهتره قیمتشو نمیتونم پیدا کنم. بعد فیلیپس 55 اینچه 27,000 لیره، یعنی تقریبا 54 میلیون.
این از این ماساژورای گردن آورده. چند قیمتش خوبه. این سرسری پیش دیدم فکر کنم 999 بود. ما اگه میموندیم از آره اینو اگه میگرفتیم، ولی دیگه میگرفتیم. داریم میریم دیگه. وسایل ماشین، اتو، اینجور چیزا داره، ماساژور دیگه. این پشتم که بیاین ظرفا یه بار مصرف، اینجا هم با اقسام ظرفا یه بار مصرف هستش، تک تک دیگه واردش نمیشیم. اینجا دکون پلاستیکی. آره. چقدر این آ101 کش بزرگ و آره این جزو شعبه‌های بزرگشه. آره یعنی اینا شعبه‌های واقعا مختلفه. یعنی شما تو هر کوچه شهر که میرید آ101 بیم شوکی گفتم هست به فاصله کم. این جزو شعبه‌های بزرگیشه. این مثلا اسباب بازی و قمقمه و این داستاناست. بعد اسباب بازی بچه‌ها اینجا ترکیه خیلی اسباب بازی گرونه به نظر من نسبت به ایران. اینم لوازم تحریر رد شیم برسیم به این خوراکی‌ها. بیا جلوتر. مثلا از این بیسکویت ها 45 لیتر مثلا بسته اینقدیه، مثلا میشه 90,000 تومان. کیک 42 لیتر 80,000 تومان مثلا. این کیک ها اینا میگم ارزونشه. اینجوری میگم قیمتشو بتونید ببینید. آره قیمتشو تقریبا نشون بده دیگه. حالا همشو من نمیگم. از این بیسکویت های حالت پتیفور هست، پتیفور که تو ایران هم هست. 1000 گرم بزرگه این 1 کیلوه تقریبا زده 75 لیتر 150,000. این دیگه ارزون ترین بیسکویت هاست. جنس های دیگه هم داره که خفن تر باشه. ارزم بزرگتون که شیرین عسل داره و دوباره بیسکویت های تنوع چیزای آشغال مضر زیاده کلا. بله زیاده. آره همش هست. اینا همه بیسکویت و کیک و فلان این داستانا. از این شکلات میلکا فکر کنم ایران هم هستش. تو خیلی دوست داری، قبلا میخوردی. او توت فرنگیش 75 لیره. حالا این الان قیمتش تو فروشگاه دیگه بری 90 لیره هم هست. دقیقاً خیلی قیمتش 90 لیره هم هست. متفاوته. مثلا میشه 200,000 تومان. الان این 75 شده 40 میشه 100,000 تومان. یعنی اینقدر قیمتش متفاوته. این یه شکلاتیه که مثلا من خودم خیلی دوست دارم. این دارکشه، داخلش بیسکویت داره. سر دوست نداره. کرم اسمش کرم. 21 لیتر یعنی 42,000 تومان. شیریه همونم هست دوباره 42,000 تومان. از اینا دوبای چکلات ها مارک کاهوه دنیاست که راجع به قهوهش صحبت کردیم قبلا باهاتون. مثلا 138 لیره یعنی 250,000 تومان. این دوباره کیتکت رو شاید بخواید بدونید قیمتش یه دونش 23 لیره یعنی 40 و تقریبا 4-5,000 تومان یه دونش. شکلات هوبی کوچولو 250 گرمیش کوچولو توش هست. داره 80 لیره 160,000. این داستان است دیگه. این هم به بخش یخچالش میرسیم. دوباره همون نوشیدنیاست میذارن یخچال که خنک هم سایز بزرگشو گذاشته 57 لیره. میگم این ارزونه. بیرون سایز کوچیکش 60 لیره. آره سوپرمارکت تازه گرونه. ارزونه 150,000 تومان بزرگ. اینم قهوه‌های خنکشه. این بخش پنیرشه. پنیرم توی ترکیه تنوعش بد نیست. اگه نگاه کنید انواع پنیر صبحانه، پنیر لبنه رو 120 لیره بزرگشو گذاشته. بله اون کالباسای بزرگ داره ولی شبیه ایران نیست. اصلا خوشمزه نیست. باید به جای دیگه خیلی گرونتر بگیری. کره بزرگی 1 کیلویی داره 525 لیره. 1 میلیون بوده شده 800,000 تومان تقریبا. اینم پنیره. اینم بخش دوغشون جعبه هاش مثل وایتکسه. بیرشاهه که 82 لیره. دوباره اینا ماست خود آ101 که ارزونه. مثلا 2 کیلویش 72 لیره 150,000 تومان. اینا ارزوناشه. واسه معمولیشه. این ماست جدیدشه. این 2 کیلویش 122 یعنی 250,000 تومان. از این ماست خامه‌ای ها داره مثلا 700 گرمش تقریبا. این آسدای خیلی ترکونده. لبو مارچوبه. اصلا مارچوبه اینجا پیدا نمی‌کنی. آره لبوی پخته داره، مارچوبه داره، آفرین. قارچ داره 52.5 لیره. همون پنیر پیتزا هم نشون بدیم شاید خیلی دوست داشته باشم. پنیر پیتزا مثلا مارک ایچیم هستش 1 کیلوه میشه 400,000 تومان. یکی پنیر پیتزا مثلا مارک آهار هستش 1 کیلو و نیمه 365,000 تا 600,000 پنیر صبحانه هم بگی که چقدر تنوع زیاده. پنیر مثل پنیر لیقوان داره، پنیر خامه‌ای، ترکو. این پنیرم خیلی خوشمزه. این پنیرام هست تو مثلثی هاست. اینا سوزن پنیر اون پنیرایی که کم چربه تو ایران
مثلا 1 کیلویش زده 400,000 تومان. سوجوک هم که مختص ترکیه هست، با گوشت درست میشه، ولی با مرغش هم هست که اینا مثلا با مرغ ارزون‌تره، 400 گرمش 67.5 لیره، اینا با گوشت 250 گرمش 135 لیره. قیمت گوشت و مرغ هم بخوایم براتون توی ترکیه بگیم، مرغ تقریبا کیلویی 250 لیره، یعنی 500,000 تومان. گوشت کیلویی 500 لیر شروع میشه تا 700 لیره، یعنی از 1 میلیون شروع میشه تا 1,700-800 به پول ترکیه. اینم بگی بچه این چی گفته است، خیلی طرفدار داره و منم خیلی دوست دارم. بیرون یه مارک کومگنه معروف داره، این بسته‌بندی‌هاش رو توی فروشگاه مرکزی با هم بلغور و انواع ادویه و رب و اینا درست میشه. اینم مارگارینه، کره نیست، مارگارین برای آشپزی 18.75. کره قیمتش خیلی گرون‌تره. اینا همه مارگارینه. کره رو البته قبل بهتون نشون دادم دیگه، کیلویی تقریبا 1 میلیون لیر بود، 1 میلیون تومان بود. اینجا همه مارگارینه که ارزون تره قیمتاش. ماستم که اینا هم سوسیسایی که گفتم خوب نیست. یه سری کالباس هم داره اینجوریه، باز این کالباس ها بهتره، قیمتش مثلا 145 35. یه چیز هست به نام کابورما که با گوشت درست میشه، اینه، این خیلی خوشمزه است، گرون هم هست، 150 گرمش تقریبا 300,000 تومان، ولی خیلی خوشمزه. اینم پاستیرمای باز معروفه، مثلا گوشت دودیه، مثل ماهی دودی ایرانه که اینم 120 گرمش رو زده مثلا 189. بعد همه اینا قیمت کیلوش هم زده دیگه، اول گرمش رو زده بعد کیلوش رو زده. اینم که هم با اقسام ناگت واقعا کیفیتش بد و خوب نیست اینا، برای همین هم ارزونه. ببین گوشت شخ کرده مثلا اینجا خب خیلی ارزون تره، 400 گرمش رو زده 235 لیر، همون که گفتم از 500-600 لیر شروع میشه. یا مثلا گوشت سینه رو زده کیلویی 225 لیر. اینایی که میبینید باز کیلویی نیست، بس ارزش کمتر. به این یخچال بستنی ها هم بگیم، بستنی هم طرفدار داره. اینم انواع بستنی، یه سری مدل بستنی مگنوم داره، بسته‌بندی. اینا بستنی مگنوم اینجا خیلی بدمزه است، خیلی مگنوم. آره مثل ایران نیستش. مثلا مگنوم ها دونه‌ای 70 لیره، میشه 150,000 تومان. این بستنی ماراش خیلی خوشمزه، به روش ماراش توی ترکیه معروفه، درست شده. این چنده؟ اینا قیمت ها اینجاست رفقا. بستنی ماراش 150-300,000 تومان مثلا. این مگنوم بسته ها 250 لیر 500,000 تومان. این بستنی نونیا بسته ایش مثلا 150 لیر، یعنی توش چند تا دونه هست. دونه ای تقریبا همون 60-70 لیر میشه. بستنی تکیاس این مارک میلکاس که خیلی بستنیش خوشمزه است. قیمتاش چنده؟ 20 لیر 30 لیر هم داره، ارزون تر هم داره، مال خود آسدایی که مگنوم هم که همونجوری گفتم 70 لیر 65 لیر قیمتاش متنوع. خب بیا این ور یه یخچال داره خیلی تنوع داره که حالا بستنی رنگیه هیچی، بازم چقدر بستنی داره. خب کیک های آماده داره، کیک های تولد خیلی هم خوشمزه است، به نظر من کیفیتش از کیک های خیلی شیرینی فروششون بیشتره. اینم که انواع چیز و مرغ و اینم که نونای بسته‌بندی بیرون پیدا میکنید، تو بسته‌بندی هم اینجا میاره، مثل بورک و اینا چیزایی که طرفدار آماده است. قیمتش مثلا 150 لیر 90 لیر. مانتی غذای ترکیه 20,000 تا 300,000 تومان. هم که سیب زمینی سرخ کرده است مثلا 70 لیر 80 لیر 150,000 تومان. و تا هندونه و نمیدونم این بر جارو برقی گذاشته مثلا مارک ارزروم که ترکیه 3,500، یعنی تقریبا 7 میلیون. خب رسیدیم دیگه. هندونه فعلا چون فصلش نیست گرونه، کیلویی 40 لیر، کیلویی 80,000 تومان. اینم که دیگه بهداشتیاش سریع رد کنیم و لوازم بهداشتی اینا رو بعداً برام بنویسید چی دوست دارید براتون بگیریم. اون بارم که دیگه نریم سمت اون آقا که دوباره آره اینم یه لوازم بهداشتی، اینم دوباره همون شامپو ایناست، چیز خاصی آره شامپو و این داستان است. آقا امیدوارم که خوشتون اومده باشه از ولاگ آ101 و حتما نظراتتون رو برای ما بنویسید. آره دوست قیمت چی رو بدونید بهمون بگید. ما اگه برسیم بازارم میریم، بازار میریم. آره هر چی قیمتشو دوست دارید برای ما بنویسید و بنویسید که دوست داشتید این مدل برنامه رو یا خیر. اگه دوست داشتید که تا موقعی که ترکیه هستین براتون قیمت‌های فروشگاه مختلف رو داشته باشیم این شکلی. خیلی مخلصیم. شب و روزتون بخیر. خداحافظ. لایک و کامنت و نظر یادتون نره در کانال نطفی. مرسی از حمایتاتون، مرسی که هستین، به دوستاتون ما رو معرفی کنید. خیلی